بسم الله الرحمن الرحیم و بهین استعین. بیننده های عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به برنامه سفره رمضان خوش آمدید. امیدوار هستم طاعات و عبادات همه ما و شما مورد قبول درگاه پروردگار باشد و همچنان تا فرصتی که باقی مانده توفیق بیابیم تا بهتر و بیشتر عبادت پروردگار را بکنیم و به پروردگار نزدیک شیم. ریاست تنظیف یکی از واحدهای قدمه دوم و غیر بودجوی در ساختار تشکیلاتی شاروالی کابل به شمار می رود که از اوایل تأسیس و ایجاد شاروالی فعلی و بلدیه سابق از لحاظ ساختاری یک رکن مهم و کلیدی را در راستای تأمین نظافت شهر و مدیریت تنظیم زباله های جامد تشکیل داده است. ریاست تنظیف که واحد دوم شاروالی کابل به شمار می رود در مقاطع زمانی مختلف تحت عنوان مدیریت عمله آمریت تنظیف الا تحول سال 1357 و بعدها تحت عنوان ریاست تنظیف و سرسبزی ایفای وظیفه نموده است. همچنان در دهه 80 هجری شمسی ریاست سرسبزی از چوکات ریاست تنظیف جدا گردیده و تا کنون این ریاست تحت عنوان ریاست تنظیف وظایف خیش را اجرا می نماید. جناب امان الله صافی رئیس عمومی تنظیف شاروالی کابل و همچنان جناب حاجی صاحب روح الله جمشید قریشی وکیل گذر به برنامه سفره رمضان خوش آمدید. خوش باشید. با جناب رئیس صاحب آغاز میکنیم که رمضان چگونه سپری میشن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما و به همکارتان و به تمام بیننده های عزیز تلویزیون و به مشاهدین عزیز کابلم. رمضان الحمدلله بسیار خوب سپری میشه، چون رمضان خودش یک ماه بسیار مبارک و با عظمت است. نظر به دیگر وقتهای سال راحتتر و خوبتر است. شما در محل کار و وظیفه باشین در رمضان، البته همی سال براتون راحت بود یا ای که در خانه؟ و اولا موضوع خانه خوبتر است که به خاطر که عبادت و اطلاعات ها بیشتر میشه اینجا، اما به خاطر که وظیفه ما یک وظیفه بسیار مهم و اساسی در شهر کابل، ما تمام کارمندای ما به شمول افراد تنظیفی و خودم در ریاست و وظیفه می باشم. یعنی شما در قرنطین در خانه نبودین دیگه؟ قرنطین پیام قرنطینه که از طرف رئیس جمهور وعده شد که قرنطین باشه و دوائر رخصت باشه، باز ما مسج موندم که تنظیف رخصت نیست. افراد به خاطر که موضوع بسیار مهم است و تنظیف مسائل تنظیفی بسیار مهم است، در دو شفت ما فعالیت میکنیم، دو وقت، یک گروه از طرف صبح است، گروه بعد از چهار خود از طرف صبح تا دیگر میباشم. بسیار خوب. جناب رئیس، شما که وکیل گذر هستین، این روزها مسئله توزیع نان است، از جانتان نمیترسین بیرون و در خدمت مردم هستین؟ شما قرنطینه جدی نگرفتین؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بر شما و تمام کسانی که امروز ما را از پرده تلویزیون زیبای هلال میبینند تقدیم است. واقعا کار سخت است، هر گوشه که میری با هر حالت سر میخوری. تنها توزیع نان نیست، مریض های منطقه است، با هر گوشه و کنار هر وکیل با هر حالت سر و کار داره. اگر شب است، روز است، ایرا در تمام شهر کابل زحمت میکشند. دیگه هم کارهای ما و هم کسانی که وکلای گذارستند، شاید که در پلوم دوش و دوش پلیس و نیروهای امنیتی و دیگه ارگان هایی که امروز فعال هستند هم کاری میکنند. ترس هست اما چاره نیست. این مجبوریت شما را میکشانه که از خانه بیرون شوین و در خدمت مردم باشین. دقیقا. یک وکیل گذر چی فعالیت هایی را باید انجام بده؟ یعنی شما از علاوه از کار توزیع نان که این روزها است یاد کردین، دقیقا چی کارهایی را یک وکیل گذر انجام میده؟ وکیل گذر نماینده نایه مربوطه که تمام کسانی که مشکلات اوراق یا اسناد که دارن میاین و از طریق و از نماینده حوزه که معرفی میکنه به حوزه های مربوط، خدمات شمی است که از شب و روز حتی وقت نداره. از شب سر شب، آخر شب، روز، همیشه وقت دروازهش تق تق میشه، تلفنش زنگ زده میشه، خواسته میشه با ارگان های امنیتی، با ارگان مثلا نایه، همیشه وقتی وظیفهش از خدمتگذاری. اصلا اتر یک نقطه نداره که آدم در یک بخشش بگه که اینی بخش کار میکنه. همه بخشایی را که از هر طرف میتلبندش در خدمت مردم است. دعوای مردم، عروسی مردم، تصدیق مردم و تا کارهای
به می شکل. بله. خیلی سپاس جناب رئیس. دقیق خود ریاست تنظیف چی فعالیت های داره با وجود که شهر کابل بالاتر از ظرفیت خودش نفوذ در شهر کابل جابجا شده و ریاست تنظیف چی کار میکنه و چقدر در این مسیر پیش رفته؟ متشکر. کارهای عمده ریاست تنظیف جمع‌آوری زبال هاست، انتقالش هستک و دفن کردنش هستک. یکی از کارهای عمده و اساسی که فعلا ریاست تنظیف انجام میده می باشه در کل صفای شهر است که از قبیل جوروکشی است که پاکاری جوی ها است که کانال ها است که در یه آخر ما خبر میشم که بلکه بوده من متوجه میشم که جای که انفجارات میشه باز افراد تنظیفی میره و ساحه را شستشو پاکاریش میکنه. بعض محافل پروگرام های ملی که میباشه نصب بیرقا تقریبا بسیار کم موارد است که اونجا شورواله و یا ریاست تنظیف و خصوص دخیل نباشه. اما عمدترین کارهایش مدیریت زباله های جامد است که یک موضوع بسیار اساسی و جدی در کابل می باشند. و این زباله های جامد چگونه شما مدیریت کردین؟ راهکارتان چی است؟ چی انجام می شود؟ برای فعلا ما در بخش انتقالات از این ساحه‌هایی که ما در اونجا زباله دین های مختلف را گذاشتیم به سایز های مختلف یا به اندازه های مختلف و اقتدار حالیه که زباله خود اونجا میندازن باز ما رو میاریم دو مرکز داریم. یکی مرکز تجمع موقت است که مساحای نزدیکش به اونجا جمعوری میشن، باز از اونجا توسط موتور بلندتوناژ ما رو انتقال میتیم به ساحه که در طرف لتبند است یا بودخاک است به نام گزک، اونجا دفن دائمی است. اونجا فعلا میرم انتقال پیدا میکنم. و امکاناتی که شما در دسترس دارین برای حمل این همه زباله آیا کافی است؟ افرادتان امکانات ما خوب است الحمدلله، اما به حد کافی نیست چرا که تولید زباله ها تقریبا در شهر کابل بیشتر از 3000 تن می باشه. 3000 تن در روز؟ در روز در حدود می استک، اما انتقال ما بین 1800 الی 2000 صورت میگیره. یعنی هر روزه یک یعنی در حد 1000 ما کمبوتات مواجه هستیم. در یه سخ شرکت های خصوصی هم داخل است که مقدارش اونها هم انتقال میتن، اما در کل ظرفیت وجود داره اما کافی نیست. کوشش است که به طرف ای بریم که بخیر تمام کابل از کثافات و از زباله ما را صفر بسازیم، یعنی به روزش و بعدن میشه که ما بازم در مورد دیگه بزنم. خیلی سپاس جناب آقای صاحب. شما گفتین که یک وکیل گذر 24 ساعته باید قابل دسترس باشه برای موکلینش یا برای کسایی که در اون ساحه که تحت مدیریت وکیل گذر است زندگی میکنن. این زندگی سخت نمیسازه برای شما؟ چقدر باید حوصله باشه که هر دقیقه که یک کسی به شما تماس میگیره شما باید برش پاسخ بدید؟ بعضی وقت که دروازه تق تق میشه بسیار تق تق پشت در پشت دروازه کوچه با یک حالتی مبرایم که میگم هر کس باشه یک جواب سخت میتومش. این حالتی هست میگم که یک جواب سخت میتوم بایره میگم مبرایم که یک کسی هست ما یک معزز میگه بسیار عجله داشتم بس مجبور میشم پس دوباره با حالت عادی خدا بگیرم نمیتونم زشتم گرفته و مکار از رو انجام میتونم. واقعا سخت است. در این شب و روز ما در نایه 11 هم هستیم، برای رئیس نایه بیش از ده ها وکیل مور و تاپه خدا آوردن بگذاشتن گفت ما دیگر وکالت نمیکنیم. از این که قدرشان معلوم نیست همیشه هر جا سر صداست تهمت هاست همه تهمت ها نمیشه. اینه همه یک نایه کلش خیش قوم یک وکیل نیست، از صد یک نایه بیرون نیست، اما همه قدر خلقشان تنگ ساختین بچهش به چاقو خورده گپای رکیک میزنن اما باز هم تحمل میکنن. امروز تحمل دارن. امی تحمل ناشی از چی است؟ شما ماش دارین در ناحیه یا امتیاز براتون داده میشه یا ای که اما به اصطلاح وجدانتان یا احساساتتان نسبت به اینکه باید خدمت مردم بکنین شما رو واداشته این همه تحمل هم بکنین و باز هم از کار خسته نشین؟ چون روز اولی که وکالت گفتم میشه که اگر تو وکالت هم میخوایی در منطقه قانونش به می است داداب گذاری به می رقم شده که افتخاری هست. اگر تو افتخارانه میتونی توان خدمت داری به مردمت پیش و به می گه اگر نداری پشت سر اونمو هست که برادرها باید امی رقم امی به می گه. هیچ نوع امتیاز نداره
امتیاز نداره، ماش نداره، ماش نداره، امتیاز نداره. بله، و بدون ماش و بدون امتیاز این همه تهمت و بگفته شما اینا رو هم تحمل میکنه؟ تحمل است. از طرف خانواده سر شما فشار نیست که بابا دیگه الهو پس از این همه جور و جفا؟ امکان نداره که گپا نباشه. دابن خب باز هم قناعت میتیم شانم مسئله خدمت گذاریست. خب خدمت مردم ترجیح میتین و با وجود مشکلات هم. با وجود تمام فشارهای خانه و بیرون. بله جناب رئیس، شما که وقتی قرنطین وضع شد و شما پیام گذاشتین که تنظیف مستثنا است، یعنی تنظیف هم باید باشه چون این همه زباله که تولید میشه در حد 3000 تن بگفته شما و روزانه تا 2000 تن شما انتقال میدین، 1000 تن روزانه باقی میمونین، خود افراد تنظیف مخالفت نکردن و نترسیدن از اینکه باید به بیرون باشن و باز هم مصرف پاککاری و صفاکاری کوچه ها باشن؟ موضوع ترس خطبا در میان است، اما بعض وظایف یا بعض مکلفت ها قسمی است که وقتی انسان را میپذیره عواقبش را میفهمه. ما داریم دکتر صاحبایی که در خط اول با این مسئله مرض کرونا مبارزه میکنن، مصروف هستن. اونا چون دکتر هستن نمیتونن گفتن که این روز ما میخوایم خانه خود بشینیم یا پنهان کنم از این حالت خدا. ما پلیس داریم که در جبهات جنگ میرن و خدا اینجا قربان میکنن. به این ترتیب این موضوع کرونا را طبعا کسی تعبیر نکرده بود یا کسی پیش بینی هم نکرده بود، اما یک حالت آمد. ممکن نمی حالت در عمر هر فرد که در امی ریاست یا در شوروالی کار میکنه یک بار باشم و یک امتحان بسیار سخت است. اگر ما در این وقت حساس مسئولیت خود و مسئولیت ملی خود و خدمت به مردم خود نشناسیم و نپذیریم، باز به این معنی است که ما مردمای ساده راحت طلب هستیم که اگر کار راحت باشه پیش میریم، اگر کمک سختی و فشار سر ماماد باز ما عقب میریم. انشاءالله که در کل شوروالیتون است و بخصوص تنظیف مسئله زباله ها که از مسئله بسیار جدی است، بخصوص وقتی که هوا گرم میشه انبارهای بسیار زیاد را که مردم در هر جای با جواز یا بدون جواز میندازن، این باز بوی تشکیل میده، میکروب ها از می برآید، باز هم ضررش به مردم است. ضررش به مردم است دیگه. از لحاظ ولو که او کار نادرست است که یک تعداد انجام میتن، ما به خاطر یک تعداد دیگری که از این آسیب پذیر میشن در محیط در محله مکلفیت دانسته و کار باید پیش بریم. به خاطر مسئله قرنطینه ما تدابیر لازمه را که در حد امکان بوده که ما برای افراد خود ماسک، دستکش، موزه و بعض وسایل دیگه بالا پوش جو کردیم دادیم، اما وظیفه را ترک نکردم. بله خیلی ممنون. آیسه زندگی شخصیتان چگونه است؟ چطور وکالت گذر خوب برای شما معاش نمیده ولی باید همیشه در خدمت مردم باشین، باز امرار معاش از کجا میکنین؟ الحمدلله کارهای تقریبا از سال 1382 که دوره محصل بودم، از وقت ترک محصلی کردم و به سون کارهای ساختمانی رفتم که الحمدلله کار تجارت پیش میبرم و وقتی که از امو چیزی را میتونم به دست آورده در پلوش، باز از امو امرار معاش میشه و الحمدلله زندگی خوب است. ماشاءالله. خیلی سپاس بیننده های عزیز. شما بیننده برنامه سفره رمضان از تلویزیون هلال هستید. مهمانان من جناب امان الله صافی، رئیس عمومی تنظیف شهرولی کابل، و حاجی صاحب روح الله جمشید قریشی، وکیل گذر در ناحیه 11. یک پیام از مخاطبان هلال را با هم یک جا میشنویم. سلام بر شبکه هلال و کارمندان محترم و میمون برنامه جناب صافی صاحب، رئیس تنظیف شهرولی کابل. الحمدلله که با کار و کاری که زحمت کشیده در نواحی خیرخانه و کابل، الحمدلله شما میبینین فضای پاک و خوبتر. و جناب و همچنان در سلام خدمت تمام بیننده تلویزیون جهانی هلال و همچنان استاد محترم و میمان برنامه صافی صاحب، وقت ما از کارهای شما پسند هستیم چون که شما واقعا شخص بسیار پرتلاش، زحمتکش و
میبینید در نواحی خصوصا نواحی 15 و نواحی 11 که رفت آمد ما بیشتر میباشن واقعا تمام بسیار بالایی رو داره. امیدوار هستیم که در این زمینه بتونیم ما همچنان کمک همکار شما باشیم و فلان آینده شما همچنان نمیکنیم که خدا فلان داشته باشید. سوال ما میاد که فلان آینده شما در این مکان چی هستش؟ ما بتونیم همکار شما باشیم و همچنان در این زمینه کرونایی در این زمان کرونایی ما بتونیم که محیط خود سالم نگاه بکنیم. و از مهمان برنامه جناب صافی صاحب رئیس بزرگوار سوال ما می است که پلانای بعدی در باره اصلا کابل چی پلانا داره و تشکر میکنم. بس تشکر از همتون. یک بار دیگر شما عزیزان را خوش آمدید میگم به ادامه برنامه سفره رمضان از تلویزیون هلال. البته تشکر از بیننده های هلال که سوال مطرح کردن از جناب رئیس صاحب که سوال های پلان های بعدیشون چه است. جناب رئیس صاحب میشه بگوییم که از کارهای ابتدایی شروع نکنیم باز پلان را بگوییم؟ خب خوب است بعدا به پلان های بعدی میپردازیم. حال اگر بگوییم که در جریان یک روز یک رئیس تنظیف چیکار میکنه؟ تشکر. رئیس تنظیف خطبا مدیریت تمام ریاست با بودش است. از تمام کارهایی که در ریاست ما داریم، ترانسپورت داریم، عمله داریم، افراد تنظیفی داریم، انتقالات است، نواحی است، کمکایی که با اونها ضرورت میشه ما افراد روان میکنیم، موتور روان میکنیم برایشان. بخصوص موقعات سیلاب که میباشه ما تانکرهایی داریم که یگان خانه زیر سیلاب میشه آب از رو تخلیه میکنن. ما میخوام در کل بمیندگان های عزیز یک موضوع تنظیف یا موضوع شاروله اگر روشنی پرتم که ما چی میکنیم. اکثرا مردم از این بود آگاه نیستن که واقعا همی شاران به او حده که ما میخواییم پاک باشه پاک نیستن که این مردم چی میکنن، این شاروله چی میکنن و این کارها چرا بشکر آمان است. ریاست تنظیف قسمی که پیشتر براتون گفتم که در حدود 3000 تن دوباره که تولید میشه 2000 زیر متر انتقال بده. در قبار انتقال از این ما صدها موتر داریم که از نواحی جمعوری میکنن باز میرن بر ریاست تنظیف که ما اونجا یک ساحه موقت زباله داریم که تجمع موقت است که باز اونجا توسط موترهای بلندتوناژ انتقال پیدا میکنه به ساحه گزک پیشتر گفتم. در قبال از ما مصارفات گزاف را داریم که روزانه در حدود بین 10 الی 12 هزار لیتر تیل است و ماهانه تقریبا به 4 لیتر میرسیم. 3650 یا 3600 نفر ما افراد تنظیفی داریم که تمامش مصروف اینمی جمع‌آوری پاکاری شهر کابل است. چرا نتیجه ضعیف است و یا چرا نتیجه به او شکل مطلوبه که ما میخواییم نیست؟ در کل طبعا افراد هم حد توانایی کار خود دارن، افراد تنظیفی ما فعالیت خود میکنن اما او حد که ما میخوایم نیست. موضوع اساسی در این نقطه است که اهالی در این مورد با شهر خود با خانه خود متاسفانه که بسیار متوجه نیستن و یا بسیار احتیاط نمیکنن. هر کسی که میبینی یک چیزی که استفاده کرد مجرد که او را خورد پاکت شده سرک میپرد هر جایی که دلش شد و هر جایی که برابر شد. زباله دنیایی که ما داریم ایوازه که بیارن در داخل از رو پرتن در اطراف از رو میپرتن. زباله هایی که زباله های خانه است برالاوی از او اگر باغ خودم پاک میکنه اگر هر چیز دیگه میباشه او رو میردم اطراف از رو میپرتن. او سا هر یک رقم وضعش خراب میکنم که باز ما یک نفر داریم که او رو توسط بیل پس داخل از رو میپرتن باز رو موتر انتخاب میتن. خلاص این می حالت به می شکل روان است. اگر میخواین که درباره پلان شما البته گفتین به پلان بعدا میرسیم. شما در واقع به دو مشکل جدی مواجه هستین. یک مشکلی است که کمبود امکانات که نمیتونین مثلا 3000 تن در یک روز انتقال بدین و این روزانه زیاد شده میره و مشکل دوم که میتونه مشکل عمده و اساسی باشد کم توجهی مردم. شما به عنوان رئیس عمومی تنظیف وقتی میرین که در یک جای زباله‌دانی شما نصب کردین یا جابجا کردین و مردم میآیه زباله خود به جایی که در داخل زباله دانی بندازه در اطراف از او بندازه
چه حسی براتون دست میده؟ خب به مردم چی میگین؟ به مردم خب ایر از پیشان توقع دارم، امیدوار هستم که برادران ما دوستان ما عزیزان ما بفهمن که جاهایی که برای زباله ها مشخص نشد لطفا زباله ها خود اینجا نپرتن. اما سوال برمیگرده به این که خیلی کجا پرتن باز؟ این طبعا باز در مورد پلان های بعدی میشه در یه روشنی پرتن. نقطه‌ای که هست که ما چند نوع زبالدانی ها داریم. زبالدانی بسیار خرد داریم که او برای افرادی که راه رو هستن وقتی که یک بسکیت یا نوشابه را میخورن میدونن که اونو قوطی یا پاپر یا اونو پاکت اونجا پرتن. اما برعلاوه از او میبینی که خلطای پر از کثافات آوردن در داخل از او خود جای نمیشه، در پولیش باز میمونن. یعنی یک نوع یک فرهنگ است. اگر شما در یک نقطه در یک نقطه بسیار پاک صفا یک مقدار کمی از زباله مانده یا یک چیزی جفتاده بود، بس او به این معنی است که یعنی اینجا دیگه زباله‌دانی است، همه یونو اینجا تجمع میکنه و همه یونو اینجا میندازن. ما بارها ایسا ها را پاک کرده ایم، باز دیدیم که تجمع زباله ها اونجا بودن. جاهایی که ما مردم می خواهیم که اینجا زباله خود پرتن، اقلا نمقه کنن که دمو زباله‌دانیش درست استعمال شوند، دمو داخلش پرتن. اکثرا میارن چون برای اطفال میتن رو تفلک ها و زباله رو میاره، متاسفانه که اونا یا زورشان نمیرسه یا قدشان نمیرسه که دو داخل از او پرته و یا او رو در کراچی میارن. ما زباله‌دانی های داریم که تقریبا یک متر ارتفاع دار که داخل از او نقطه شوند، همه ایش هم میره خمست تقریبا. باز او تفلک ها نمیتونن که او رو داخل از او خالی کنن چون که زور کراچی ندارن، باز او رو پولش تخلیه میکنن. خوب است که بزرگاشون برای این زباله رو بگیرن در داخل از تخلیه کنن و یا در منطقه هستن باز دوباره بیاین رو داخل پرتن. به می منوال برنامه روان است که وام مندازن و ما جمع میکنیم، انتقال میتیم و وام مندازن و ما جمع میکنیم. یعنی ساحیر ما ندیدیم که برای 5 دقیقه یا برای 10 دقیقه او پاک مانده باشه. در می ساحه میدانوی رفته بودم یک وقت، یک منطقه است اونجا یک سیل آمده بود، میخواستم رو ببینم. از این ساحه که ما تیر میشدم اونجا افراد ما تنظیفی ما پاک میکردن. وقتی که من دوباره برگشتم که اونجا باز دوباره افتاده بود، دوباره صدا کردم که شما پاک نکردین. گفت صاحب ما این رمیال پاک کردیم، دوباره انداخته شد. مقابلش دوکان هست که همو سبزیجات خواهی پاک میکنن، رو جمع میکنن، خانه هستن. میرند ملا به سرک هست میپرتن. دیگه اینی موضوعات هست که واقعا رنجاور هست که کابل شهر همه ی هست که وطن ماست. نظافت به مسابه حیثیت و عزت یک فرد است. برالاوه از اینکه جز ایمان هست که مسائل گپار دارم، اما عزت ما و حیثیت ما با صفایی شهر واقعا که معلوم میشه. یک نفر که در شهر میدره اما پاکی رو میبینه. دیگه امید است که به اون طرف ما روان هستیم که این حالت رو تبدیل کنیم. خیلی خوب، میشه از پلانهای بعدیتون پلانهای آینده هم صحبت بکنین که چی پلانهای روی دست دارین؟ یکی مهار این همه مشکل. ما در کل کابل و برای تمام کابل دو نقطه داریم که یک نقطه موقت زباله است، انتقال زباله است، و یک نقطه دائمی دفن زباله است. به خاطر که این نقطه که ما این دفن میکنیم هم دور است و هم بسیار مسیر طولانی را طی میکنن، پلان های بعدی است که از این ساحه ما 3 الی 4 ساحه دیگه در مجموع کابل داشته باشیم که ما به طرف زون شمال داریم، غرب داریم، جنوب داریم، شمال شرق. این یکم بعض ساحه ها تثبیت شده، چون زمین هایی که ما اون شناسایی میکنیم به اراضی و به طرح تطبیق یا به چی سپرده شده که امیر را تثبیت کنند زمینه که مربوط کی میشه، بازو توسط انشاءالله حکم رئیس جمهور به شهروالی سپرده میشه و بخصوص به ریاست تنظیف. که باز ما در اینجا دفن محل دفن زباله میاری رو میسازیم که او همو ترتیبات خود داره که به محیط زیست آسیب نرسانه، به های زیرزمین آسیب نرسانه. و همین جایی که ما فعلا در ریاست تنظیف یک جای موقت داریم و معیاری هم نیست، تک میخوایم که از این جای ها 5 ساحه دیگه معیاری داشته باشیم که در اونجا طبعا مسئله تفکیک زباله ها واقع میشه، استعمال دوباره زباله واقع میشه در اونجا. اینی برنامه های آینده است انشاءالله. یکی از برنامه های عمده و اساسی را که فعلا زیر کار است که مسئله جدی کار میکنم، خب وجود مسئله کرونا و قرنطینه مسائل یکم که به سلو روان است، داخل کردن و یا سیستم در سیستم شرکت های خصوصی را داخل ساختن است. شرکت های خصوصی به این عباره می خواهیم که اینجا داخل شود که اونا تعداد شرکت ها هم زیاد می باشن، افرادش هم زیاد می باشن و می تونن درست مدیریت کنن. شرکت ها از سالهای قبل، ممکن 5-6 سال یا 7 سال قبل کارا را آغاز کردن، اما متاسفانه
یک تعدادش کارهای خوب انجام میتن، یک تعدادش کارهای غیر میاری و یا ضعیف انجام میتن. بله. از شرکت های خصوصی یاد کردین، امی امکانات داره که شرکت های خصوصی مصرف میکنن، نمیشه که این امکانات هم شما بگیرین و تعداد افرادتان را بیشتر بکنین، وسایت بیشتر بکنین و باز هم تحت نظر خودتان باشه؟ متاسفانه که از این فکر شدم که ما چطور میتونیم از این حالت فعلی برایم. یگانه راهش که هست که مسائل خصوصی هست، چرا که شرکت های خصوصی باز جوابگو میباشن مستقیم به شاروالی و به خصوص برای سه تنظیف. ما در اونجا را یک فرد معامله میکنیم، صاحب شرکت هست و رئیس شرکت هست، به اونا ساحه را میسپاریم، پاکاری یا معیارهای پاکاری که ما میخواهیم که برشان تثبیت کردیم اون رو برشان خاطر نشان میکنیم. در صورت تخلف بر ما بسیار آسان و راحت است که همون را ما جریمه کنیم و همون را پیگیری کنیم و هم بر ما جوابگو باشم. کارا در بود خصوصی راحت تر و آسان تر است از این که ما باز افراد تعداد زیاد کنیم، کنترل زو سخت میشه، مسائل مدیریتش هم مشکل زا میباشه. و بخصوص در تنظیف افراد که میایم اکثریتش نیخواه، تعداد زیادش افراد مسن هستک، افراد هستن که تمرایی کم دارن، ممکن ماش های ما اینجا به مقدار کافی نباشه یا ضعیف باشه. اما شرکت های خصوصی که هستن اونا پروگرام های خود دارن، صرف ما اونا را پالیسی و برنامه میتیم و ارزیابی نزادش باز توسط انمی افراد تنظیفی ما که هستن صورت میگیره. یعنی نواهی ما در این عرصه باز که ما کمک میکنیم، همکار هستم. خیلی سپاس جناب حاجی صاحب. شما از ترک تحصیل گفتین و حال این ای حوصله را دارین که در خدمت مردم باشین و او حوصله را نکردین که تحصیل ادامه بدین، چطور شد؟ انتخابات قانون اساسی بود، رخصتی های عمومی اعلان شد، دوره محصلی بود، ما هم ترک تحصیل معقد کردیم، رفتیم به سوی کارهای معقد. اما زمانی که مشکلات در امون زمان اقتصادی دامنگیر بود و به ما کاری که رفتیم به ولایات، پس که آمدم به 3 روز گفتم میخوایم تعجیل بگیرم امون سال که یک مقدار عوض اقتصادی تغییر کنه. به 3 روز به وزارت تحصیلات رفتم، نتونستم تعجیل گرفته، گفتم میایم دوباره. امو دوباره بود که 2 ماه تیر شد، امو رفتن بود دیگه که بس تحصیل ادامه ندادین. تحصیل ادامه ندادیم. گاهی هم شده که مثلا از بس که بیرون مصروف کار و خدمت به مردم هستین و خسته میشین، آمده باشین و این خستگیتون رو در خانه سر اولادا، سر مادر، سر همسر، سر اینا خالی کرده باشین. والا یک عادت افغانی موجود است، امکان داره خداوند را ببخشه. یعنی این چیز تایید میکنیم که شده به خاطر از الله ببخشه. خب من اینجا فرصتش هست که شما بخشش میخواییم از همه ایشان. جناب رئیس، از زندگی و تحصیلتون بگوین، چقدر درس خوندین و زندگیتون؟ تشکر. درسایم به سطح ماستری رسیدم، صرف هم یک بخش دفاع مونوگراف مانده بود که من یک مریضی برم پیش شد و او رو معطل کرد. درس هم در کابل خلاص کردیم، پانتونو میشو خواندم و مستر میمیجا کردیم. خب در کدام رشته خواندیم؟ اقتصاد است. اقتصاد. به عنوان یک رئیسی که خیلی دلتان میخواه که شهر پاک باشه و وقتی در یک ساحه میرین که امی کارمندای تنظیف، امی چپن نارنجی های قهرمان گاهی هم سهلنگاری میکنن و او رقمی که شما میخواین کار نمیکنن، خشمتان چگونه فروکش میکنن؟ همین موضوع کار که هست بسیار برمیگرده به سلیقه. هر کس میگه من کار میکنم خوب است میکنم، اما سلیقه ها فرق میکنم. یک بار در این اطراف یک سرک بود که میخواستیم رو پاک کنیم، من رفتم باران رو میبرید. وقتی که افراد دیدم کار میکنن، 2 نقطه را متوجه شدم. یکی که ما اونا را به مو تربیت درست و یا مو برنامه که برشان چه گونه کار انجام بدن رو کسی برشان نگفتم و یا گفتم برشان به او اندازه نگفته که اونا همیشه را تعقیب کنن. چیز دوم را که متوجه شدم این بود که وسایل را که ما اینجا استفاده میکنیم، اما برس و جارو و بیل که هستک، متاسفانه که به این کار ما جور نشده. اما برس عادی است که در بازار فروخته میشه، اما یک جوری است که از چیزهای عادی وطنی جور میشه. 2 نقطه بر ما اینجا برای ما درس داد که اولا
هر کسی که میاد تنظیف ما باید برای او یاد بدیم که جارو رو چطور بزنه، برس چطور بزنه، بیل چطور استفاده کنه و وسایلش هم برش درست به حد قوتی که او اینجا استعمال میشه باید برشان آماده شون. دیگه طبعا موضوع ما که از متفاوت است که اونا هر کس اکنون میشن از بگران ها یا از تعلیمات متفاوت آمدن، این رو میخواییم که اساسا به مطرف برسانیم که همگی یک نواخت و بهتر کار کنن. کار میکنن، اتونیست که خودم خود کس کار را میکنه، اونا به محد فهم خود کار میکنن. طبعا این مسائل برمیگرده به فهم فرد و سلیقش برمیگرده. اتو فکر کنین که مثلا به سطح ها تن نیخو به سطح ها میره به تن ها را اینا انتقال میتن، اما وقتی که در مساحه یک کمش باقی مونه که او به یک جارو ضرورت داره، به یک پاکاری ضرورت داره که مساحه را مطلق پاکنن، چون اینا زیاد وقت تیر کردن میفهمن که پس دوباره پر میشه او رو باز نمیکنن. این باشون گفتیم که مساحه را یک جارو هم کنین اقلا بند قیام که از باید پاک بانم. از حستان نگفتین که ما حس ما روز گفتم که حس به وجود می آید، اما چون ما برنامه تربیتی رو پیش نبردیم او را یعنی فروکش میکنیم، مثلا میگم شما خود کنترل میکنین واقعا یک نفر که نفهمه که ما سلیقه‌ایم چه رقم است و چی بفهمه که ما چی میخوایم از او. طبعا اون کار که انجام داده، سالهایی که انجام داده، کس برش نگفته که این کار درست است، خوب است، بهتر شوه، بهتر به طرف کدام طرف بری و هم کار انجام داده، هیچ کس برش نگفته که به این شکل انجامش بدید درست تر است. طبعا ما در اون لحظه ما چند موارد را به اونها اشاره کردم، یکم که قرگونه و کسان برخورد کردم، اما پس ما متوجه شدیم که نه، اگر ما برنامه های تربیتی درست نداشته باشیم، توقعاتی که ما داریم برآورده نمیشه. ما چیزی که میخوام تو خبر نباشی که نوشابه که ما میخوام چه رقم است، که چای چه رقم باشه، طبعا یک چیز را خاطر بوده که به مسلقه خود تازه نگه، به خاطر ما کسان زیاد چی نمیکنیم، اما برنامه تریتیم شکنیم، برنامه داریم تا تغییرات بیاریم انشالله. برنامه هم هستن که تغییرات هم وارد میکنیم، اما اینی فضایی که فعلا در دنیا آمده مسئله قرنطینه است که ما هم زیاد فشار نمیتیم، به محد پیش میریم که نه بسیار خراب شوه و نه بسیار به طرف اوچی پیش برن، اما یک چیز مناسب را نگاه میکنیم. میخوام پس بر بگردم به مقضی اگر کم سوال نداشته باشم. میره بونی بفرمایید. مسئله که ما پیشتر یاد کردم، مسئله شرکت های خصوصی را، در پاکاری وطن تنها یک فرد یا یک ارگان مسئول نیست. هر فرد که در کابل زندگی میکنه باید مسئولیت خود و مکلفیت خود بدانم. یکی از برادرها که شنگپ میزنم مرا گفت که من نوشابه خوردم، دادستم قوطی بود، جای من نیافتیم که پرتم. ما گفتم جایی که نیافتی پارتی، گفت اونجا باز انداختم سر سر. ما گفتم حق نداری که پارتی تا وقتی که جای پیدا، گفت که شاروالی مکلف از برای ما زبالدینی بانه. ما گفتم شاروالی مکلف است، اما تو مکلف هستی که به جای نپارتیش. بالاخره تعلیمات دینی بود، برشک مثال دادم، خیر او فهمید موضوع را. مکلفیت دو طرفه است. اگر ما در جای زبالدینی نداریم، این به این معنا نیست که افراد یا اهالی باید هر جایی را پرتن. مکلفت همه فرد، همه افغان ها، همه همشهری هاییست که زباله تا به جای نپرتو، ولو که توی جای نیافتی در خلطه امرات نگاه که خانید ببر در اونجا خام خود اطراف از یک جای، یک مکانیزم، یک برنامه است، چیز نیست که جای نباشه که نپرتن، ولو که منظم است یا غیر منظم. اگر ما درک کنیم که اگر ما متوجه شیم که در کابل تقریبا در حدود 6 میلیون نفوس ممکن یه سایه شده که زندگی میکنن، فکر کنیم 6 میلیون اگر یک کاغذ سر سرک پرته 6 میلیون کاغذ است، اگر یک بوتل پرته 6 میلیون بوتل است. ممکن است که در تمام ساها در عین وقت که یک نفر سر میپرته 6 میلیون و در اونجا یک نفر باشه که برابر داره، این ممکن است؟ نه اصلا. به او خاطر است که مکلفت همه ما در پاکاری، ما یک بخش بسیار عمده و اساسی شه که مدیریت زباله ها است. این زباله ها که ما شما در خلطه میپارتی میگه دادان دروازه میره که شرکت های رو جمع میکنه، یک کسی بسیار خوردش است که جمع آوری میشه، اما این که به کجا میره و بالاخره چطور از این ساحه گم میشه، این بحث است یا این موضوع است که ایره شاروالی در مجموع و در تنجاست تنظیف رو پیش میبره. یعنی اگر ما مکلفت های خود در قبال صفایی وطن خود، شهر خود در نظر نگیریم، ای به این مناسبت در خانه اطفال همیشه تیت کده بره و مادر پاک کده بره، خب بالاخره این مادرم به حسابش خراب میشه، این پدرم میگه قفاق میزنه که چی الان داشتی سعیس که یک مادر است که پاک کنه، اما شما خود ضرور نیست که انداخته برین دیگه. این یک موضوع است که ما میخوایم از همشهری ها و از هموطنانم که جدی متوجه شون. حتی در قسمت مصارفات گفتم اگر ما شما کوشش کنیم که روغن کم مصرف کنیم، در یک ماه یک بوتل روغن کم مصرف شه، یک بوتل
ما در کابل 5,500,000 خانه داریم، 500,000 بوتل در یک ماه میشه. این که با یک سال شده 6 میلیون بوتل میشه. یعنی از حجم زباله 6 میلیون بوتل پلاستیک که بسیار خطرناک و ضرر است، ضرر میرسونه به محیط زیست، این کم میشه. به این ترتیب بعض برنامه های رو باشن در چند جا مرفتیم به خاطر آگاهی ما گفته میشونه که کاغذ هایتان جدا جمع کنین، میشه ما یکت بعضی فابریکه ها گپ بزنیم که باز در مقابلش براتون کتابچه داده شده یا مسائل بعضی چیز دیگه براتون داشته به این شکل قوطی و چیزا. در این قبال هم برنامه است انشاءالله که توسط شرکت های خصوصی یا به حالی که تفکیک زباله از خانه شروع کنیم. در قضیه تفکیک زباله بعدا میپردازیم. جناب آیسه یکی از بینده های هلال پرسیده که چون قضیه این روزها بخصوص از وکلای گذر قضیه توزیع نان است، گفته که دکتر سبتایر قریشی پرسیده که توزیع نان عادلانه نیست، کدام راه حل معقول شما در نظر دارین یا خیر؟ توزیع نان عادلانه است؟ ما خود در جریان هستیم. تقاضای نان گرم که یک همسایه میبینه که در خانه خود داخل میکنه، همسایه دیگر که نان گرم میبینه که در خانه زنه میه، یک نوع اسادتش میه و باز میگه که نادلانه است. دولت جمهوری افغانستان، والی ولایت کابل و به سطح افغانستان برنامه شد که برای کسانی که کار خود از دست دادین، طبقه فقیر، برای از اینا باید یک کمک صورت بگیره. دور ابتدایی گندم شد که متاسفانه گندم به نتیجه نداد، دولت عاجل برنامه خوب دیگه را سنجید که توزیع نان خشک بود که الحمدلله در نایه 11 27,000 خانواده را نان خشک برش دادن. این میکانیزم توزیع نان شما توزیع نان توسط وکلا لستی را که گرفتن به کمک گندم، به می کمک ها که بود، امو لست ها را از خانواده های فقیر جمع آوری کردن. ممکن در مابین یک تعداد کسانی که فقیر یعنی وظیفه های داشتن، با وظیفه دار دولت نبود، با کسانی که کارمندای دولت بود نبود، ماش خوب دارن، زندگی خوب دارن نبود، با کسانی که فقیر بودن، این نان به لستا گرفته شد توسط وکلای گذر، امامای مساجد، نماینده های کوچه ها. بعدن امیر لست وقتی که پس دوباره از طرف دولت از طرف نایی مربوط آمد، نانوایی مشخص شد، هر ساحه، هر گذر، هر گذر و هر وکیل در امون سایه خود با امام مسجد تانستن که مردم خود با موجه تنظیم کنن، از امون نانوایی نان بگرن، نان ببرن به خانه خود. برای هر فرد چند قرص نان در نظر گرفته شده؟ برای هر فامیلی را که سروی کردیم، برای هر فامیلی که نامش در سروی موجود بود، برای امون نام ده نان تاقیی و یا در امون گذر نان خوبترش که بخاطر که فرمایش احالی شد، پنج نان جوره ای را که در وزنش معلوم است به امون وزن. یعنی تعداد اعضای فامیل مطرح نیست؟ اعضای فامیل زیاد باشه؟ اعضای فامیل نی. اما مجموعه نمی را یک صورت در نظر گرفتن که ده نان به یک خانواده بتن. بله. خیلی سپاس جناب آیسه. البته نمی دانم تا آزان چقدر فرصت داریم. خب یک کلیپ یا معلومات در مورد دهه آخر رمضان است با همه جا میبینیم و بعد همراهی شما را خواهان هستیم. یک بار دیگر شما بینده های عزیز خوش آمدید میگم به ادامه برنامه سفره رمضان. جناب رئیس، در دقایق پایانی قرار داریم، البته میشه در مورد شرکت های خصوصی یاد کردین و واقعا چگونه میشه شهر کابل پاک کرد؟ جزاک الله خیرن. سوال که ما زیاد آرزو داشتم کس پرسان کنه اون مسئله صفایی بود. خب به هر حالش در لابلای سوال شما ایرم جواب میتم. اول می خواهم کمی ابهامی که در بین مردم وجود داره مسئله صفایی است. اکثرا جایی که ما شرکت های خصوصی رو معرفی میکنیم، مردم ها میگن که ما صفایی میپردازیم، پس چرا شرکت خصوصی رو پیسه بدیم؟ خارج از اینکه یا متوجه شون که صفایی که در افغانستان سالهای قبل بلکه ده ها سال قبل ای تثبیت شده مبلغ بسیار ناچیزه در اون وقت زمانی که افغانستان یا کابل تعداد نفوسش ممکن به میلیون خود نمیرسید که بلکه ها بوده. صفایی او را که ما میپردازیم به نام صفایی یک مبلغ را او پول است به خاطر خدمات شهری. تمام سرکاری که شما میبینید قیر میشه، پاک میشه، کانال ها که جور میشه، پارک ها که جور میشه، این تمام مصارفات است که شورای متقبل میشه و این پول صفایی را که ما میگیم این در اون بخش خدمات شهری ای استعمال میشه.
میمونه مسئله که چرا ما شرکت خصوصی میگیم و چرا ما میخوایم که سهیم بسازیم شرکت خصوصی را، بعض مصرف ازی است که اهالی مکلف هستند به پرداخت فیس یا مبلغ مشخصه در قبال انتقال زبارای شخصی خانهش. صفایی را که نامه پردادن به این زباره تعیین نشده که ما در مقابل امی پول یا امی پول صفایی ما زباره شما را انتقال میتونیم. طبعا این موضوع باید دوباره تجدید نظر شود و دیده شود که مبلغی که نامه پردادن نه کفایت میکنه نه به اون مقصد استک. موضوع مشخص را که ما میخوایم به اهالی و به همشهریان عزیز خود برسان مویی است که پولی را که نه در قبال صفایی میپردادن این به خاطر انتقال زباره شخصیشان نیست. پس ما شاروالی دو موضوع را پیش انداختم. باز هم ادامه صحبت های شما را بعد از آذان و افطار آذان شروع شده میتیم. بینده های عزیز وقت افطار فرا رسیده، با هم یک جا افطار میکنیم و بعد در دقایق پایانی برنامه را دنبال میکنیم. باشم خوش آمدید. شما بیننده برنامه سفره رمضان از تلویزیون هلال هستید. مهمانان من جناب امان الله صافی، رئیس عمومی تنظیف شاروالی کابل، و جناب حاج روح الله جمشید قریشی، وکیل گذر در ناحیه 11. جناب صافی، گپای شما نیمه تمام موند، میشه ادامه صحبت شما برنامه رو فان میاسه. بخیر باشین. موضوعی که می‌خواستم مطرح کنم که سوء تفاهمی که بین اهالی و امشاری ایجاد شده بود که صفایی را با زباله شخصی خود یک نامه مکس کردن که ما اگر صفایی گوه صفایی میپردازیم باید شاروالای بیا از داخل خانه ما که زباله‌ای که ما تولید می‌کنیم برام انتقال بده، که متاسفانه این پول به خاطر از اون موضوع نیست. شاروالی تصمیم داره که پول‌هایی که پول مشخص در قسمت انتقال زباله تعیین کنه و تثبیت کنه، که خوشبختانه فعلا شرکت‌های خصوصی که در این عرصه کار می‌کنن یک مبالغ‌های متفاوت را می‌گیرن. اما در کل هر خانه اگر از 200 افغانی کمتر پرداخت کنه، ای به این معنی است که خدمات درست و معیاری صورت نمیگیره. به مو خاطر است که شرکت های خصوصی که در این خبال کار میکنن کارشان غیر معیاری است، چون مصرفشان کفایتشان نمیکنه، مصرف بالا است، کوی پولی که میگه کفایت نمیکنن، زباله را از یک نقطه میگیرن به یک نقطه دیگه میندازن. برای ما کل کابل که است تک هر نقطهش مربوط ما میشه. ای به این مقصد نیست که از خانه برداشته شد این خانه پاک شد این نقطه دیگه کابل مردار شوه و او مهم نباشه، بلکه کلش مهم است. به او خاطر چیزی که من پیشنهاد به شرکت های خصوصی کردم بگویی بود که زباله را از نقطه آغاز بردارن و به نقطه ختم که گزک باشه اونجا انتقال بدن. مصرف از اینا زیاد است، مصرفات ما هم که میکنیم زیاد است و این مصرف هم زیاد است. خواهش ما از اهالی است که اقل پول را که اگه اینا بپردازن، که ما را چندین بار مسابقه کردیم که این همون نهایت پول است، که ممکن بر شرکت یک فیصدی بسیار کم عاید فایده بانند و ما باید بر شرکت ها فایده بتیم که اونا تا که کار کنند زنده بانند. تجارت است که هم مصارفات روزمره است، 200 افغانی است، از 200 افغانی کمتر به اونا فایده نمیکنند. در این عرصه ما بر اونا مکانیزم قسم جور کردیم که اگر اونا زباله میوردارن و خودشان مستقیم انتقال میتن، این مصرف 200 خود میگیرن و در غیر از او اگر میرن در ریاست تنظیف تخلیه میکنن، که ما دوباره مصرف مجدد سر از او میگیم که انتقال میتیم، باید سر هر خانه 50 افغانی رو به شاروالی بپردازن. از این طریق فایده رو که ما میکنیم که تمام اهالی رو باید با شرکت های خصوصی رو رستر و ثبت بکنیم. اهالی من بعد زباله خود ضرور نیستن که بکشن یک 10 متر رو انتقال بدن روی یک جای پارتن که دروازه خود بانن مطلق پشت دروازهش باشه. شرکت های خصوصی هم کار به نوبت پیدا میشه، اشتغال زایی میشه برای افراد جامعه و هم کابل پاک میشه. هدف اساسی و عمده ای که مدارم ویس که ما باید کابل پاک کنیم به هر شکل که شده و به هر قیمتی که شده. و اینمی نقطه است که نیم دقیقه وقت داریم، نیم دقیقه که اونا اینمی مبلغ بپردازند دیگه کنترل از و نظارت از و ارزیابی از و از طرف شاروالی مطلق صورت میگیره. اونا نمیتونن که کارهای غیر خلاف انجام بدن، اونا نمیتونن که پولهای کذافی رو بگیرن، کلش نظارت و ارزیابی میشن. از او آدرس مطمئن و بچی نباشه. خیلی سپاس جناب امان الله صافی، رئیس عمومی تنظیف شاروالی کابل، و جناب آقای روح الله جمشید قایشی، وکیل گذر در ناحیه 11 از تشریف آوردن. بینده های عزیز و ارجمند، این بود برنامه امروز سفره رمضان. تا فردا و تا مهمان دیگر، الله نگهدارتان.